کجا داری میری؟ میرم دیدن عالیه. چرا؟ اون امروز اومده دیگه. در ضمن فردا هم که عقدمه دیگه، کسی نمیذاره من دوستمو ببینم. گوششم باید بهش برگردونم اگه نه. نه امکان نداره. خودت میدونی بابات اجازه نمیده. بابا مگه تا به امروز برای چی اجازه داده که برای این اجازه بده مامان؟ چرا در مورد کاری که ممکن نیست انقدر پافشاری میکنی؟ باشه درسته. من زود برمیگردم خونه. باشه. نیلمو هم با خودت ببر. نیلم چرا؟ اون دوست منه، دوست نیلم که نیست. و بهتون گفتم که زود برمیگردم خونه. برام دعا کنی. دعا برای چی؟ همینجوری.